حادثه گذرگاه دیتلوف یکی از ترسناکترین و مرموزترین وقایع تاریخیه، جایی که 9 کوهنورد روسی به طرز عجیبی کشته شدند. حادثه گذرگاه دیتلوف روسیه یکی از وحشتناکترین و مرموزترین داستان‌های واقعیه که تا اکنون به گوشتون خورده. در ژانویه 1959 و اوج جنگ سرد، 9 دانشجوی جوان از مؤسسه پلی‌تکنیک اورال با سن‌های بین 20 تا 30 سال به کوههای اورال رفتند. همه اونها کوهنوردان و اسکی بازان با تجربه‌ای بودند، اما هیچ یک برای اتفاقی که قرار بود بیفته آماده نبودند. هدف اونها رسیدن به کوه گورا بود. قرار بود این سفر برای 9 دانشجو یک ماجراجویی 200 مایلی باشه. در اول فوریه گروه چادر خود را در دامنه خولاد برپا کرد. در زبان مردم بومی مانسی نام این دامنه به کوه مرگ ترجمه شده. پس از هفته‌ها بیخبری، والدین و دانشگاه شروع به جستجو به دنبال این 9 دانشجو میکنه، اما هیچکس دوباره اونها رو زنده ندیده. یادداشت‌های روزانه و فیلم‌های دوربینی که در چادر باقی مانده بود، سرنخ‌هایی رو در مورد آخرین لحظات آنها در کوه مرگ آشکار کرد. هفته‌ها بعد محققان متوجه شدند که چادر اونها کاملا له شده و اجساد اونها به طور گسترده‌ای در مناطق اطراف پراکنده شده بود. متاسفانه این 7 مرد و 2 زن همگی مرگ تلخ و البته مرموزی رو در گذرگاه دیتلوف داشتند. مقامات علت مرگ رو نیروی ناشناخته غیر قابل توقف و قدرت خودجوش طبیعت ذکر کردند. وضعیت بعضی از اجساد به گونه‌ای بود که انگار با یک ماشین اصابت کرده باشند. به جز این هیچ نشونه‌ای از خشونت وجود نداشت. نکته عجیب اینه که فقط رد پای اونها در محیط یافت شد و هیچ نشونه‌ای از حیوانات یا موجود مزاحم دیگه‌ای مشاهده نکردند. فاصله رد پا نشان میداد که اونها با سرعت عادی در محل حادثه راه می‌رفتند. بیشتر از 2 ماه طول کشید تا جسد همه کوهنوردان پیدا بشه. ابتدا 2 جسد در نزدیکی یک درخت تقریباً برهنه در دمای منفی 40 درجه پیدا شد. برخی از اجساد لباس‌های متعلق به دیگر کوهنوردان رو پوشیده بودند. چند روز بعد اجساد بیشتری پیدا شد که در مراحل مختلف لباس پوشیده بودند. گویا در تلاش برای فرار از اتفاق وحشتناک بودند. نکته عجیب‌تر اینه که 9 کوهنورد از صدمات غیر قابل توضیح، شکستگی‌های داخلی، شکستگی دنده و تغییر رنگ پوست رنج می‌بردند. سرانجام پس از گذشت 2 ماه و افزایش دما، تیم جستجو توانست آخرین اجساد رو هم پیدا کنه که در عمق 4 متری برف دفن شده بود. افرادی که رفتن چادر رو پیدا کردن گفتن چادر نیمه خراب، خالی و پوشیده از برف بود. تمام وسایل و کفش‌های گروه جا مانده بود. یک اجاق گاز هم دست نخورده باقی مانده بود که انگار آنها فرصت استفاده از اجاق رو نداشتند. یک نیروی ناشناخته باعث شکستگی‌های شدید در قفسه سینه و جمجمه قربانیان شده بود. 2 تن از قربانیان چشم نداشتند و یکی دیگه هم زبونش رو به طرز مرموزی از دست داده بود. به دلایل ناشناخته روی برخی از لباس‌ها مواد رادیواکتیو شناسایی شد. خانواده قربانیان در مراسم تشییع جنازه متوجه شدند که پوست عزیزانشون نارنجی و موهاشون خاکستری شده. از اون زمان تا حالا هیچ کس نتونسته توضیح بده که چه چیزی باعث کشته شدن کوهنوردان جوان شده. البته تئوری‌های متفاوتی برای حادثه گذرگاه دیتلوف مطرح شده که عبارتند از حمله توسط فرازمینی‌ها، بهمن ناگهانی، باد شدید، آزمایش سلاح مخفی توسط سازمان KGB، مرگ توسط هیولای پاگنده و در آخر سرپوش قتل و انحراف افکار عمومی. در سال 2019 و 60مین سالگرد واقعه گذرگاه دیتلوف، برنامه تلویزیونی جستجوی ناشناخته‌ها این داستان عجیب رو به اشتراک گذاشت. جاش گیتس، مجری برنامه‌ای درباره سندی صحبت کرد که نشان میداد بازرسان شوروی تا 6 فوریه از مرگ کوهنوردان مطلع بودند،
اما ظاهراً چادر رو تا 26 فوریه پیدا نکردن. عجیب نیست؟ شاهدان عینی که آنها هم کوهنورد بودند ادعا کردند که در شب حادثه شاهد پرواز گوی‌های نارنجی در منطقه بودند. ساکنان منطقه، هواشناسان و سربازان هم مشاهده این گوی‌های عجیب را تایید کردند. برخی از بستگان قربانیان بر این باور بودند که آزمایش‌های نظامی ناشناخته باعث مرگ این افراد شده. در دادخواست 29 ژوئن 2020 به پرونده گذرگاه دیتلوف ادعا شده که علت مرگ این 9 جوان سهل‌انگاری از جانب مهندسان موشکی در طراحی بدنی یا موتور موشک، پرتاب ناموفق و یا خرابکاری بوده. توضیحات بیشتر حاکی از آن است که وضعیت برهنه کوهنوردان ممکنه ناشی از پدیده لباس درآوردن پارادوکسیکال باشه. در این حالت فرد به دلیل کاهش دما و علیرغم سرمایه محیطی لباساشو در میاره، چون گرمای درونی شدیدی رو احساس میکنه. این احتمال هم میره که حیوانات از اجساد تغذیه کرده باشن و در نتیجه چشم و زبان قربانیان ناپدید شده باشه. بنابراین کوهنوردان با تجربه توسط یک بهمن عجیب غافلگیر شدند، غافل از اینکه شیب به ظاهر ملایمی که در زیر اردوگاه آنها وجود داشت مقصر اصلی ماجراست. به نظر شما آیا یک بهمن نادر و کوچیک بود که باعث مرگ کوهنوردان شد، یا نه فکر میکنید که ماجرایی پشت این پرده هست که نمیخوان به ما بگن؟ هیچکس به طور قاطع نمیدونه، اما محققی به نام الکساندر میگه اتفاق گذرگاه دیتلوف داستان شجاعت و دوستیه. از رخداد گذرگاه دیتلوف بیشتر از 60 سال میگذره و اگرچه برای این حادثه نظرات بسیاری مطرح شده، اما هیچ کدوم تا به حال نتونسته تمام جوانب ماجرا رو به طور کامل و منطقی توضیح بده. شاید شوروی واقعا گزارش‌های مربوط به حادثه گذرگاه دیتلوف یا گذرگاه شیطان رو دستکاری کرده باشه و شاید در آینده شواهدی به دست بیاد که توضیح قانع کننده‌ای برای این پرونده حل نشده ارائه بده. تا آن روز مطمئنم حادثه گذرگاه دیتلوف یکی از بزرگترین معماهای دنیا باقی خواهد ماند. بچه‌ها شما به من بگید که دیدگاه شما درباره دلیل حادثه گذرگاه دیتلوف چیه؟ چه عامل باعث فرار کوهنوردان از چادر و جراحات شدید آنها شده؟ به نظر شما اصلا روزی میرسه که این حادثه برملا بشه؟ خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با چنل مستر پلاس همراه بودین. امیدوارم که از این سبک ویدیو خوشتون اومده باشه و لذت کافی رو هم برده باشین. دوستان اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد بی زحمت در بخش کامنت نظرهای خوشگلتون رو بنویسید تا ما انرژی بگیریم و بتونیم ویدیوهای بیشتری هم به اشتراک بذاریم. خب دوستان این بود از ویدیوی این هفته. تا هفته دیگه شما رو به خداوند پاک و بی‌نیاز میسپارم. همیشه شاد و خوشحال و خندان باشین. تا هفته دیگه و ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.